این داستان روزی که ستاره ها افتادن تو آب رودخونه از استوریلند. قصه جدید ما راجع به ستاره های آسمونه که یه شب از همه جا بیخبر میافتن تو آب رودخونه. تو سرزمین داستان یه جنگل جادویی بود. راستی تو جنگل جادوییمون یه کرم شبتاب کوچولویی بود. اسم قشنگش چشمک. چشماش حسابی بانمک. به دوستای قشنگش دلش میخواست بکنه کمک، اما خودش بود ناراحت. با خودش میگفت کاش منم مثل ستاره های آسمون برق می زدم، روشن بودم، می درخشیدم. اون وقت به جای چشمک اسمم می شد روشنک. یه شب چشمک کوچولوی ما از خونش اومد بیرون که مثل هر شب نگاه کنه به ستاره های آسمون. یهو گفت ای وای خدا، پس ستاره ها رفتن کجا؟ چرا همه جا تاریک شده؟ هیچ ستاره ای نیست کنار ما. اولش خیلی ترسیده بود. دنبال دوستاش همه جا خزیده بود. خزید و خزید تا رسید به جیک جیک. بهش گفت تو که پرواز می کنی، بالا تو باز می کنی، ندیدی ستاره ها رو؟ جیک جیک گفت من دیدم ستاره ها پشت کوههای جادویی افتادن تو آب رودخونه. فکر کنم حسابی خوابن. اونا خواب به روی آبن. حالا که افتادن تو آب رودخونه، یه نفر باید براشون آواز جادویی بخونه تا بیدار شن، تا هوشیار شن، پاشن برن تو آسمون مهمون و یار ماه شن. چشمک و جیک جیک به دنبال ستاره ها رفتن تا خود رودخونه تا جیک جیک بتونه براشون آواز بخونه. جیک جیک زد زیر آواز و گفت ای ستاره های آسمون، دوستای ناز رنگین کمون، بیدار بشین، هوشیار بشین، از آسمون برین بالا، مهمون و یار ماه بشین. بیدار بشین، هوشیار بشین، از آسمون برین بالا، مهمون و یار ماه بشین. ستاره ها بیدار شدن، خوشحال و بیقرار شدن. رفتن دوباره آسمون کنار ماه و رنگین کمون. چشمک قصه ما خوشحال از نور ستاره ها دید که خودش میتابه. آخه اون یه کرم شبتابه. با خودش گفت درسته که من کوچیکم، اما منم عزیزم. درخشش آسمون حالا شده یه نشون که من منحصر به فردم، خوبیام نمیشه تموم. کمک کردم به دوستام، اینم شد آخر داستان. اینم شد آخر داستان. خدا حافظ تا قصه بعد دوباره از استوریلند.